یه سری از این تمرین ها بالا بردن دامنه حرکتی، کاهش تنشن و افزایش استابلیتی در ناحیه کمره. یک سری ها مستقیم دیسک و عصب رو تمرین میدن که بنده به طور کلی برای شما اینجا نشون میدم، میتونید بهترین استفاده رو بکنید. خب مونیکا، حالا پاهاتو خم میکنی، آفرین، خیلی عالی. در این حالت خیلی راحت پاهاتو میبریم به چپ و به راست، همینقدر کافیه. دو تا 15 تا انجام میدین. نفس عمیق، برید، دیپ این اند اوت، عالی. بعد اگه برفرض دردتون اومدین اینجا خیلی زیاد شد، دیگه فشار زیاد نمیدین، در واقع تا جایی که درد اجازه میده بکشین به طرف سینه، قشنگ دستاتون رو فیکس میکنید، میکشی به طرف سینه. حالا میریم به چپ و به راست خیلی راحت، اینم دو تا 15 تا تکرار میکنید و اگه خیلی سخته لاقل 10 دفعه تکرار بکنید، ولی کمتر از 10 تا هم دیگه تقریبا فایده ای نداره. یکی بعدی دستاتون رو میذارین روی زانوهاتون و پاهاتون رو میچرخونید خیلی راحت از چپ راست و حالا برعکس. آفرین، دو تا 15 تا که اینا رو در برنامه کمردرد نشون دادم، ولی میگم امروز پکیج همه تکنیک‌ها رو با هم نشون میدیم. خیلی خب، بعد پاهاتون رو دراز میکنید، دستاتون رو بذارید اینجای رانتون، حالا پاهاتون رو میدیم بالا و پایین. آفرین. یکی بعدی پاهاتون رو خم میکنید در این حالت، حالا یه دستتون رو میذارین زیر کمر. آفرین. میتونین دوتا رو بذارید. فرض میکنید که میخواین دستتون رو درد بیارین، حالا فشار میدین به پایین دست کمرتون رو، پشت back to your hands، well done، harder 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 and relax، پوش، ریلکس، با تمام قدرت تقریبا اینو میتونید برای خیال راحت ببینید. دوستان این تمرین همه رو خوابیده است و فشاری اشتباه به هیچ جای بدن نمیاد و این مایچه وقتی که فشار میدین یکی پلویس تیلت میشه، یکی این مایچه، سه تا مایچه داریم، دو تا مستقیم، دو تا کج، یکی هم از این ور میاد مثل یک کمربند، این در واقع تقویت میشه وقتی که فشار میدیم. محکم یکم تیلت هم بکن. آفرین. محکم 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 و دفعه اول فشار میدین، ریلکس میکنین دو تا 15 تا. یکی بعدی ناو پوش اند هولد، آیزومتریک ترنینگ، فشار میدین، نگه میدارین یه دقیقا، نیم دقیقه تا یک دقیقه و دو دفعه سه دفعه تکرار میکنین. یکی دفعه بعدی بریجه که باستن میاریم بالا، حالا اون کافیه، بریج پلیز، باستن میاری بالا و میدیم پایین. خیلی تمرین خوبیه، هم اکستنشن میده به ستون فقرات پایین کمر و هم مایچه باسن تقویت میشن. دوستان توجه داشته باشین که باسن در مدیریت کمردرد مهمترین نقش رو داره، هر وقت یا کوتاه یا ضعیفه بایستی اینو حواسمون باشه. خیلی خوب، بعد یکی بعدی دو چرخه میزنید، بایسیکل ویت یور لگز. آفرین. که اینم باز داره این مایچه رو تقویت میکنه، کمرتون هم صاف رو زمین خوابیده، هیچ فشاری بهش نمیاد. عالی. خب یکی بعدی یک زانو رو صاف میکنید، این دست رو میگیرید، این رانتون رو 90 درجه میذارید، حالا این پا رو صاف میکنید، میارید تا بالا و اینم به چرخون به اینور. آفرین. و حالا تکرار میکنید. Now repeat. Yeah, repeat please. Well done. خب این تمرین مخصوص سیاتیکه که وقتی شما سیاتیک داشته باشین از همین جاها که بیارین بالا درد شروع میشه و حتی شاید اینم نتونیم بکنید. Just keep relax, relax everywhere. میریم پایین و میایم بالا و اینو میچرخونید پایین. آفرین. So you go down, relax when you come and do the reflexy. Okay. خب یکی بعدی رو هم این پارم نشون بده، 90 درجه ریلکس. اوکی، این 90 خیلی خوبه، عالی. حالا برو بالا. این پس تمرین خیلی خوبیه تو دیسک سیاتیک. اگه سیاتیک هم نداشته باشیم باز انجام بدین، هیچ ضرری نمی کنید. حتی افراد سالم هم باز این تمرین هر از گاهی انجام بدن. خیلی خوب، بعد دو تا زانو رو میگیرید، میارید به طرف سینه‌تون، دستاتون قفل میکنید، میکشید جلو و سر میاری بالا. آفرین. نفس عمیق، برید دیپ این ان اوت، خیلی کمک میکنه نفس عمیق کشیدن که تاثیرات بسیاری داره.
سه دفعه تکرار میکنید، هی نگه میداری. یکی بعدی میریم به بغل. بیا pull to the side please. Finger together. Finger together. Yes. Pull and hold. Well done. سه دفعه 30 ثانیه. یکی بعدی میرین این بغل میکشید و نگه میدارید. سه دفعه 20 ثانیه 15 ثانیه. یکی بعدی یه پا رو میکشید فقط. Single leg. بکش. Full power. Full power. Head up as well. عالی. که این تمام این بافتای باسن و کمر و اینا رو الان کش میاریم و از یک طرف وقتی اونو این پا رو که شما بیاریم بالا یک نوع فضایی باز میکنه، فشار روی دیسک رو کمتر میکنه و تکرار میکنید سه دفعه. یکی بعدی این پا رو میندازیم پشت این. آفرین. دو تا تکنیک اینجا داریم. یکی اینو اول به اینور هول میدین. آفرین. باسن پوش میکنی و نگه میداری و یکی بعدی اینو میگیرید اینجا و اینم اینجا و به طرف جلو میکشی. آفرین. بکشین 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 بکشین. ببین الان ایشون شروع کرد حس کردن و میرین تا آخر. هیچ نگران نباشین دوستان، این فشار روی تمام بافت اونجا رو کم میکنه. حالا اینجا مکنزی رو یاد میگیریم، انجام میدیم. میایین تا بالا. آفرین. و میرین پایین. 10 دفعه تکرار میکنید اینو. بیا بالا. اپ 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 اپ. و کم کم دیگه میایین تا روی دستا کامل. ناو فول اکستنشن. آفرین. و میریم پایین. یه 4-5 دفعه در روز اینو تکرار بکنید. یکی بعدی دو دی کات اند داگ پلیز. اول وی اپ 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 اپ. برید دیپ این اند اوت اند دن. برای اینکه وقت تموم نشه من سریع نشون میدم. یکی بعدی هم این چایل پوزه که خیلی تکنیک خیلی خوبیه. تمرین دیگه که خیلی خوبه برای شما کشش ماهیچه های پشت پاس. حالا تاش توز میکنی، پاتم خم میکنی، توز تو دی نوز. اینو حتما انجام بدین برای کمر درد که خیلی مهمه، چرا که اکثر کمر درد ها یا ماهیچه های باسن و پشت پا را به خاطر کوتاهی اونا به وجود میان، یا اگه دلیل اصلی اونا نباشه بعدن کوتاه میشن. خیلی عالی. بعد یکی بعدی سه دفعه تکرار پاها را باز میکنید، میرین طرف راست دو تا دست و آفرین. و حالا طرف چپ میایین. حالا میایین طرف چپ. عالی. بعد همینجا پاهاتون رو هر کدوم از اینا سه دفعه پاهاتون رو خم میکنید، اونم مثل همین. حالا دستاتو بذار اینجا و فشار بدیم به پایین. آفرین. میتونی آرنجتو بذاری و حالا هول بده پایین. آفرین. بیشتر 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 بیشتر. عالی. یکی دیگه هم این پاتونو میگیرید. این پا رو بگیر مونیکا. پا رو بگیر. حالا بیار به طرف باسنت. آفرین. اینم تمرین خیلی خوبیه. تمرین بعدی روی بغل میخوابید اینجوری. بعد این پا را میارین میندازین اینجا و دستتون رو میذارین پشت همونجا و حالا هول میدین به اونور. حتی این ورتون هم یکم میتونین ریلکس بکنید و فشار میدین. فشار بده فشار بده محکم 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 تا 10 ثانیه 20 ثانیه نگه میدارین و تکرار میکنین. یکی بعدی در همین حالت این بگیرین و دو دستی. آفرین. در همین حالت بکشین به طرف سینه‌تون. خیلی تکنیک خوبیه. تمرین بعدی که تو مولیگان هم نشون دادم، دستاتون میذارین روی این مهره پایینی و به عقب خم میشین. And return. And return. Yes. Now go one level higher. Not that much. That was too much. Okay. خب حالا خم شو. آفرین. و میرین جلو. یه لول میان بالاتر. آفرین. همین که دستتون رو بذارین اونجا بدن از همونجا خم میشه. دوباره میرین که بالا. آفرین. و عالی. تمرین بعدی که خیلی خوبه اگه از این توپا دارین، توصیه میکنم برای کمر درد و اینا، روی بال میشینید و حالا میرید یواش با پات میری جلو و میری میخوابی روی بال. Well done. Little bit further that way. Go that way. حالا extend your knee. آفرین. نفس عمیق میکشید. این خیلی تمرین خوبیه. هم اکستنشن خم کردن به عقب رو داریم و هم کشش تمام. و now bend your knee couple of times and return. Return. عالی. و چند دفعه تکرار میکنید و حتی اگه تمرین کنید میتونید بچرخید به بغلا که خیلی خوبه. خب حالا میریم به بغل.
Yes, keep going. Well done. Slightly further up. اینا یکم اولش سخته ولی تمرین کنید اینقدر مزایا داره. Now come up please. یکی هم بشین روی بال، دست و پاهاتو بیار بالا. آفرین. اینم full extension on the knee and bend the toes to the nose. Full extension. Yes. اینم تمرین خیلی خوبیه. اگه توپم نداشتین روی صندلی انجام میدین. دو تا 20 ثانیه 30 ثانیه اینجوری نگه میدارید، بعد تکرار میکنید. Repeat the other side. And relax the arm as well. Now do the other leg. هر سایدی که عصبتون گرفته انجام میدین و یکی بعدی دو تا 20 تا مچ پا رو خم و راست میکنید و wrist as well. Bend the ankle and wrist now. Yes. Breathe. Just bend extend. Yes. دو تا 20 تا اینا رو انجام میدین. خیلی ممنون. باور کنید با این تمرین‌ها و این تکنیک‌هایی که گفتم چند مسئله روحی چند مسئله فیزیکی هر دیسکی در عرض دو سه ماه خوب میشه. در کنار این کلی مسائل تکنیک‌های دستی مانوئل هست که خیلی موثره و اون موقع می‌بینید که با چهار تا تکنیک دستی و سلف منیجمنت در واقع مدیریت شخصی در خونه و با چهار تا تمرین و تکنیک هر دیسکی قابل درمانه.